در ویدیو قبلی با تعدادی از توابع و متدهای پایه و اساسی نامپای آشنا شدیم و در ادامه توی این ویدیو تعدادی از متدهای رندوم و مباحث ایندکسینگ و اسلایسینگ رو مورد بررسی قرار میدیم. کتابخونه نامپای رو اینجا ایمپورت کردم و حالا بریم سراغ رندوم. اولین متدی که بررسی می‌کنیم متد رند هست که اینجا همونطور که نوشته شده یک عدد کاملا تصادفی بین 0 و 1 رو برامون تولید می‌کنه. یعنی اگر من بنویسم np.random.rand و این خط رو ران کنیم می‌بینید که یک عدد تصادفی برامون تولید کرده. هر بار که من این خط رو ران می‌کنم یک عدد کاملا متفاوت و تصادفی رو به ما میده. ما اینجا اینطور نیست که ما فقط یک عدد داشته باشیم، یعنی یک عدد به ما بده، هر اندازه و سایز دلخواهی که بخوایم رو برامون عدد تصادفی تولید می‌کنه. به عنوان مثال من اگر اینجا بنویسم 10، یک آرای 10 تایی، یک بردار 10 تایی با اعداد تصادفی بین 0 و 1 رو به ما میده. حتی اینجا میتونیم یک ماتریس هم داشته باشیم. به عنوان مثال من اگر بنویسم 3 در 3، یک ماتریس 3 در 3 با این اعداد به ما میده اعداد تصادفی. میتونیم اینجا تنسور هم داشته باشیم. من میگم مثلا 2 در 3 در مثلا 4. دو تا صفحه 3 در 4 به ما میده یک تنسور. خب ببینید به این شکل دو تا صفحه داریم که هر صفحه‌مون 3 در 4 هست. خب حالا بریم سراغ متد بعدی که رند ان هست. این متد مشابه رند هست، یعنی کاملا شبیه به همون عمل میکنه. منتها یک نکته‌ای که داره اینجا از توزیع نرمال استفاده میکنه، توزیع نرمال استاندارد. توزیع نرمال یا توزیع گوسی یکی از معروف‌ترین و اساسی‌ترین توزیع‌های آماری هست. اگر یک مقدار با آمار و احتمال کار کرده باشیم حتما این توزیع رو شنیدیم. اینجا هم فرمولش رو براتون نوشتم. و خب نکته‌ای که اینجا هست این توزیعمون توزیع نرمال استاندارده. وقتی میگیم نرمال استاندارد بودنش اینجا به این معنیه که توی این توزیع میانگینمون 0 و واریانس یا حالا انحراف معیارمون 1 هست. پس طبق این توزیع به ما یک عدد تصادفی میده. میگیم random.randn. یا اینی هم که گذاشته میشه منظور همون نرمال بودن هست. ببینید یک عدد تصادفی رو از این توزیع انتخاب میکنه. حالا میتونیم مشابه قبل ما هر تعداد دلخواه عدد داشته باشیم. مثلا من اگر اینجا بذارم 5، اینجا 5 تا عدد بهمون میده. یا حتی میتونیم یک ماتریس داشته باشیم، ماتریس مثلا 4 در 3. ببینید که برامون تولید میکنه. مشابه قبل میتونیم حتی یک تنسور هم داشته باشیم. خب این از این. حالا بریم سراغ متد بعدی. متد بعدی که میخوایم بررسی کنیم رند اینت هست و همونطور که از اسمش هم مشخصه یک عدد صحیح به ما میده. منتها توی یک بازه باید اون بازه‌ای که مورد نیازمون هست رو مشخص کنیم. من اگر همینطوری بنویسم به ما ارور میده. میگه که حتما باید یه عددی رو وارد کنیم. من اگر اینجا بذارم 10، یک عدد تصادفی بین 0 تا 10 رو به ما میده. حالا اگر من بذارم 10 و 100، یک عدد تصادفی بین 10 و 100 رو برامون تولید میکنه. در واقع اینجا شروع بازمون هست و اینجا انتهاش هست که چه های. حالا اینجا اگر من حتی نان هم بذارم باز هم بین 0 تا 10 برامون عدد تولید میکنه. خب حالا من 100 بذارم. میتونیم سایز هم مشخص کنیم مشابه قبل. من اگر بگم که 4 تا عدد تصادفی به من میده توی این بازه. یا حتی اگر اینجا بذارم 2 در 2، ماتریس 2 در 2 به من میده. یا حتی اگر اینجا مثلا بذاریم مثلا 2 در 2 در 2، یک تنسور یا همون ماتریس 3 بعدی برامون تولید میکنه. به این شکل. تا اینجا با یک تعداد از متدهای رندوم آشنا شدیم و بریم سراغ مبحث ایندکسینگ. من یک ماتریس تعریف میکنم به عنوان مثال ماتریس A و میگم np.array. با متد array تو ویدیو قبلی آشنا شدیم و اینجا از رنج استفاده میکنم و میگم که توی رنج 10 تا 25 برام یک ماتریس یک آرایه بساز. ببینید بین 10 تا 24 برامون تولید میکنه. حالا من اگر بخوام توی این ماتریس به عنوان مثال به این 17 دسترسی داشته باشم کافیه که اسم ماتریس و اندیسش رو بذارم. مشابه همون لیستای پایتونیه. 0 1 2 3 4 5 6 7. اگر من اینجا بذارم 7 به 17 دسترسی دارم.
مشابه لیست ها از اعداد منفی هم میتونیم استفاده کنیم. اعداد منفی ایندکس نیستن، اندیس نیستن، اما از اونا میتونیم استفاده کنیم برای دسترسی داشتن به عناصر آرایه. به عنوان مثلا بازم بخوام به این 17 دسترسی داشته باشم و از اعداد منفی استفاده کنم، از این سمت -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8. یعنی اگر من اینجا بذارم -8 هم باز هم همین 17 رو دارم. ببینید که به درستی کار میکنه. حالا بریم سراغ مولتی دایمنشنال ایندکسینگ. اینجا من یه آرایه 2 بعدی تعریف میکنم. از همین اعداد رندوم هم استفاده میکنم. random.randint و مثلا میگم بین 1 تا 10. سایزش رو هم میذاریم مثلا 3%، یک ماتریس 3% داشته باشیم. و حالا اینجا میخوایم که یک سطر و یک ستون رو داشته باشیم. ببینیم اگر بخوام مثلا این سطر 1 یعنی سطر دوم با اندیس 1 رو داشته باشم، کافیه بنویسم B1 مشابه همون لیست ها هست. و اگر که بخوام به این 9 دسترسی داشته باشم، سطر 1 و ستون 2 میشه. ببینید 0 1 2 ستون 2، پس میتونم به این شکل بنویسم 2. دقیقا مشابه همون لیست های پایتونیه که 9 رو به ما میده. منتها توی لیست های پایتونی ما حتما باید به این شکل نوشته، یعنی اولین سطر رو استخراج می‌کردیم و از این سطر اون ستون رو به دست می‌آوردیم. اما توی آرایه های نامپای ما میتونیم مستقیم بنویسیم B1 و 2، این سطر 1 ستون 2. ببینید باز هم همین 9 رو به ما میده. اینجا هم میتونیم از همون منفی ها استفاده کنیم. به عنوان مثال من اگر بخوام همینجا به این 9 با استفاده از اندیسه منفی دسترسی داشته باشم، میشه سطر -1 -2 ببخشید. ببینید این سطر رو به ما میده -1 -2 و ستونمون چی میشه؟ -1 -2 -3. این میشه -1. ببینید باز هم باید 9 رو داشته باشیم. ببینید در هر دو حالت به درستی کار میکنه. حالا بریم سراغ بولیان اره ایندکسینگ. بولیان اره ایندکسینگ همونطور که خب از اسمش هم معلومه و کلمه بولیان رو داریم، مقدارهای ترو فالس باید به ما بده. بذارید من یه آرایه دیگه تعریف کنم. اینجا میگم که np دات و میتونیم از همون آرایه استفاده کنیم، آرایه b که داشتیم. من میگم b بزرگتر از مثلا 3 و اجرا کنیم. ببینید اینجا به ما یک آرایه دقیقاً با اندازه آرایه b میده و هر جا که این شرط برقرار باشه مقدار ترو و در غیر این صورت مقدار فالس رو به ما میده. ببینید اینجا که خب بزرگتر نیست، 7 بزرگتر ترو به ما میده. اینجا کوچیک بزرگتر نیست، فالس، بزرگتر ترو. این دوتا هم که بزرگتر ترو و اینجا دوباره فالس رو میده. اگر من اینجا مساوی بذارم، اینجا و اینجا باید ترو بشه. این که کاملا درسته. یا حتی میتونیم مساوی بذاریم، یعنی فقط اگر برابر 3 بود. میبینید که فقط این دوتا به ما مقدار ترو رو میده. پس تو این حالت به ما یک آرایه هم اندازه همون آرایه اصلی میده، منتها با مقادیر ترو و فالس. هر جا که این شرط برقرار باشه مقدار ترو به ما برمیگردونه. همونطور که دیدیم قبلا، خب تو لیست‌های پایتونی امکان پذیر نیست. اگر که بخوایم از لیست‌ها استفاده کنیم، حتما باید حلقه داشته باشیم و روی تک تک عناصرش پیمایش انجام بدیم ببینیم که آیا شرط برقرار هست یا نه. اما خب با استفاده از آرایه‌های نامپای خیلی راحت‌تر میتونیم کار رو انجام بدیم. مورد بعدی فنسی ایندکسینگ هست که حالا ببینیم چیکار می‌کنه. من یه آرایه دیگه تعریف می‌کنم به عنوان مثال np دات اره و مقادیرش رو مثلا میذارم 11 22 33 44 55. خب ببینیم با هم این از آرایمون و من اینجا میام که آرایه دیگه تعریف میکنم، اسمش رو هم میذارم indices و مثلا میگم 0 2 و 4 و اینجا میگم که سی indices. ببینید به این شکل 11 33 و 55 رو به ما میده. در واقع اندیس هایی که اینجا مشخص کردیم رو به ما میده. اینجا لزومی نداره حتما آرایه باشه، میتونیم یک لیست بنویسیم. مثلا من به جای این بذارم 0 2 4. ببینید که بازم همین نتیجه رو برامون داره، منتها میتونیم از آرایه ها هم استفاده کنیم. خب حالا بریم حالت بعدی رو بررسی کنیم. یا حتی میتونیم اینجا من یک اندیس دیگه تعریف میکنم، یک آرایه دیگه، اسمش رو مثلا میذارم مسک و میگیم که اره و اینجا true false true و مثلا true. خب اسم آرایه‌مون سی بود، میگیم که سی مسک. ببینیم اینجا چه اتفاقی میفته، اینم جالب.
اگر که من این خط رو اجرا کنم میبینید که اینجا فقط مقادیر رو به ما داده که به ازای اون این مسک ما ترو بوده. ببینید مسک دقیقاً باید هم اندازه این ماتریس اصلی ما ماتریس C باشه که اینجا یک بردار 5 تایی هست، پس اینجا هم باید همینطور باشه، یک بردار 5 تایی تعریف کنیم و هر جا که این اندیس صفرش تروه پس اینجا صفر رو به ما میده. این اندیس این فالس 1 و 2 پس اینها رو کاری باش نداره. 3 و 4 دوباره ترو هست که این مقادیر رو به ما میده. حتی اینجا اگر ماتریس هم داشته باشیم بازم این حالت برقراره. خب بریم یه حالت دیگه رو هم بررسی کنیم. من اینجا یک ماتریس 2 بعدی تعریف میکنم. اگه بخواید از رندوم استفاده کنیم، رندوم اینت و مثلا میگم که بین 10 و 100 سایزش رو هم به عنوان مثال بذاریم 3 در 3. خب این ما هم ببینیم. خب حالا اینجا من میام یک آرایی دیگه تعریف میکنم، اسمش رو میذارم رو اندیس های مربوط به سطرمون امپیدات اره و میگم 0 1 2 همین رو کپی میکنم، اینطور اسمش رو میذارم کالم ایندکس و ماتریسمون دی هست. اینجا میگیم که رو ایندکس و کالم ایندکس. خب ببینید چه اتفاقی میفته. اینجا شاید تو نگاه اول بگید که خب اینجا سطر 0 1 2 و ستون 0 1 2 رو داریم، یعنی همه ماتریس رو باید به ما بده. در صورتی که اینجا میاد نظیر به نظیر در نظر میگیره، یعنی سطر 0 ستون 0 که میشه 86، سطر 1 ستون 1 که میشه 64، سطر 2 ستون 2 که میشه 55. در واقع عناصر روی قطر رو به این شکل به ما میده. مشابه قبل اینجا نیازی نیست که حتما آرای تعریف کنیم، میتونیم لیست داشته باشیم، بازم همین کار رو انجام میده. ببین من اگر به عنوان مثال اینجا قرار بدم 2 1 0 و اجرا کنیم، میبینید که به این شکل 93 64 56 رو به ما میده، یعنی سطر 0 ستون 2 سطر 1 ستون 1 سطر 2 ستون 0 رو برای ما استخراج میکنه. به این شکل پس ما میتونیم این رو داشته باشیم. اینطوری نیست که کل ماتریس رو داشته باشیم. در واقع این درایه ها نظیر به نظیر با هم در نظر گرفته میشن که به نظرم جالبه. خب از این حالا بریم سراغ مبحث این اسلایسینگ. خب من دوباره یک آرایه تعریف میکنم، اسمش رو میذارم ای np.random.randint و مثلا میگیم بین 10 و 20 سایزش رو هم میذاریم مثلا 10 تا عدد بین 10 و 20 برامون تولید کنم. خب حالا من میخوام یک بازه از این ماتریسم رو داشته باشم، بازه خاصی از این آرایه رو داشته باشم. به عنوان مثال میخوام که از 17 تا این 17 رو داشته باشم که شامل خود این 17 هم باشه. پس کافیه بنویسم که اسم ماتریسم ای هست، اندیس این چنده 0 1 2. از اندیس دوم تا 2 نقطه میذاریم، این میشه چند 0 1 2 3 4 5 6 7 8 میشه 8. چون خود 17 رو هم میخوام میگیم تا 9 تا یکی قبلش میره، مشابه همون لیستای پایتونیه. ببینید از این 17 تا این 17 رو به ما میده، یعنی اگر من اینجا بنویسم 8 دیگه تا 15 رو برامون استخراج میکنه. حالا اینجا میتونیم بازم از اندیسه منفی استفاده کنیم، یعنی من اینجا میتونم بنویسم تا منفی 2 به جای 8، از 2 تا منفی 2 که میشه 15. ببینید بازم این مقدار رو برای ما تولید کرده. و خب این هر بازه‌ای رو که ما بخوایم میتونیم از این آرایه داشته باشیم. من اینجا میتونم یه ماتریس 2 بعدی هم داشته باشم. البته میشه برای مبحث مولتی دایمنشنال. یه ماتریس 2 بعدی تعریف میکنیم. مثلا np.random.randint دوباره از همون استفاده کنیم. میتونیم مثلا همین رو داشته باشیم، منتها سایزش رو تغییر بدیم. مثلا ماتریس همون رو میذاریم و میگیم که مثلا 4 در 4. خب یه ماتریس 4 در 4 داریم و میخوایم یک سطر خاص و ستون خاصی رو داشته باشیم. به عنوان مثال فرض کنید این 4 تای وسط رو میخوایم که داشته باشیم. اسم ماتریسمون F هست، پس میگیم که سطر 2 و 3 میشه سطر 2 تا، البته اندیسش 1 هست دیگه، سطر 1 تا مثلا 0 1 2 3 تا 3 یعنی تا 2. حالا برای ستون ها ستون 0 1 دوباره ستون 1 تا 3 بازم تا یکی قبلش میره و باید این 4 تا وسط رو به ما بده.
ببینید که دقیقاً همین اتفاق افتاد. حالا اینجا اگر که بخوایم کل این قسمت رو داشته باشیم، من دیگه میگم تا آخر به این شکل، یعنی فقط سطر و ستون اول رو نداشته باشیم. ببینید به این شکل این مقدار رو به ما میده. 13 11 12 12 14 19 12 16 و 17 رو داشته باشه. این اگر دو نقطه بذاریم و بعدش چیزی نذاریم یعنی تا آخر، یا حتی برای این سمتش هم برقراره، یعنی از اول تا 3 اگر من بذارم، ببینید همه سطرها رو در نظر میگیره، سطر 0 1 2 دیگه سطر آخر رو در نظر نمیگیره. ستون هامون هم از ستون 1 تا آخر به این شکل ببینید که داره به درستی کار میکنه. این رو داریم، این رو هم داریم، این رو هم داریم. کاملا درست. خب اینجا بازم میتونیم از منفی ها استفاده کنیم، یعنی لزومی نداره که حتما از اندیس های مثبت استفاده کنیم، از اعداد منفی هم میتونیم استفاده کنیم. خب حالا بریم سراغ استپ اسلایسینگ. اینجا تنسور هم میتونیم داشته باشیم، حالا در ادامه مثالش رو با هم میبینیم. خب برای استپ اسلایسینگ از همین ماتریس F استفاده میکنیم. ببینید اینجا ما گفتیم که میتونیم یک بازه خاصی از این آرایه رو داشته باشیم، یا حالا ماتریسمون رو. ما لزومی نداره که حتما بازمون به این شکل باشه، یعنی از 0 تا یه جایی به صورت پیوسته باشه. میتونیم که به هر شکلی که خواستیم حرکت کنیم. به عنوان مثال من میگم که از اول تا آخر دو تا برای سطرام، یعنی از سطر اول تا آخر دو تا یعنی چی؟ یعنی سطر اول رو داریم، بعدی رو نداریم، دوباره بعدی رو داریم، یعنی این دو تا سطر. در ادامه میتونم ستون رو هم بهش اضافه کنم. ستون هامون رو میتونم بگم که از ستون 1 تا آخر دو تا به این شکل. ببینید ستون 0 رو در نظر نمیگیره، ستون 1 دوباره بعدی رو در نظر نمیگیره و به این شکل تا آخر ادامه میده. ببینید که اینجا این مقادیر رو داریم 11 17 12 و 19. به این شکل ما میتونیم پیمایش انجام بدیم. بذارید من یک ماتریس 3 بعدی هم تعریف کنم. مثلا بذاریم 3 در 4 در 4. اینجا جی رو هم داشته باشیم. خب حالا اینجا بخوایم استپ اسلایسینگ انجام بدیم، قبلش بریم یه بازه خاصی رو داشته باشیم. مثلا من میگم که همین ماتریس جی صفحه دوم که اندیسش میشه 1، ببینید تا اینجا به من این رو میده. حالا از این میگم که مثلا سطر دوم ستون سوم، ببینید این صفحه رو داریم، سطر 0 1 2 یعنی این سطر و ستونمون ستون سوم که میشه، پس 15 رو اینجا باید به ما بده. ببینید که کاملا درسته. خب حالا بخوایم اسلایسینگ داشته باشیم، میگیم سطر مثلا 0 تا 2 یعنی سطر صفحه 0 تا 2 که تا یکی جلوتر میریم پس میشه 0 تا 3 و ستون هامون مثلا میگیم ستون 1 سطر 1 ستون مثلا 1 تا 3. ببینید کاملا درسته. سطر 0 تا 3 صفحه 0 تا 3 یعنی صفحه 0 و صفحه 1. البته اینجا 2 باید بذاریم. خب که 0 و 1 رو در نظر بگیریم. از هر دوتای اینا میشه سطر 1 یعنی اینجا 1 و اینجا هم سطر 1 یعنی این دوتا رو داشته باشیم. ستون هامون میشه 1 تا 3 یعنی ستون 1 و 2 یعنی 15 17. این هم 15 و 17 رو داریم که کاملا درسته. پس به این شکل ما میتونیم هر بازه‌ای که از ماتریسمون نیاز داریم رو به دست بیاریم. از این امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه.